تابلوی طرح ماه هم بین آقایون خیلی محبوبه هم بین خانوما. منتها یه تابلوی طرح ماه خوب باید تو روز یه تابلوی برجسته جذاب باشه، تو شبم یه ماه درخشان. من تو این ویدیو 0 تا 100 این هنر رو بهتون آموزش دادم که جلوتر با هم دیگه میبینیم. قبل از هر چیزی ازتون میخوام این ویدیو رو لایک کنید، کامنت بذارید و برای دوستاتون بفرستید. اگر مثل من به هنر علاقه‌مندید حتما پیجمو سابسکرایب کنید، چون قراره با هم دیگه کلی کارهای هنری یاد بگیریم. بریم با هم دیگه ببینیم. برای زمینه کار شما میتونید از بوم نقاشی، چوب یا هر چیزی که فرم دایره داره و فکر میکنید مناسب این کار استفاده کنید. دقت کنید زمینه کارتون نباید جوری باشه که وقتی مواد رو میذاریم روش خراب بشه. مثلا مقوا یا کارتون هر چقدر کلفت و ضخیم باشه بعد از گذاشتن مواد روش خراب میشه. یه سری فروشگاه ها بیسای آماده مخصوص تابلوی ماه رو میفروشن که میتونید سرچ کنید اگر تونستید اونا رو تهیه کنید. مورد بعدی، اگه سطح کار شما خیلی صاف و صیقل خورده باشه مواد از روش میریزه. پس اگر اینطور بود یه دست روی کارتون رو سنباده بزنید که یه مقدار زبر بشه. بریم سراغ درست کردن مواد. 2 پیمانه پودر سنگ اضافه میکنیم. پیمانه شما میتونه هر چی که دوست دارید باشه، فرقی نداره. اگر کار شما کوچیکه از یه ظرف کوچیک استفاده کنید برای پیمانه. حالا 1 پیمانه سیمان اضافه میکنیم. خوب به هم بزنید تا کاملا با هم یک دست بشه. حالا شروع کنید به اضافه کردن آب. دقت کنید کم کم آب اضافه کنید که موادتون شل و رقیق نشه. قراره یه موادی درست کنیم که بتونیم بهش شکل و فرم بدیم. پس نباید خیلی سفت باشه نه خیلی شل. برای اینکه کار ما ترک نخوره باید به موادمون دستمال کاغذی اضافه کنیم. میزان دستمال کاغذی رو نمیشه خیلی دقیق گفت، ولی تقریبا 1 پیمان دستمال کاغذی تیکه تیکه شده میخوایم. ورقه های دستمال کاغذی رو از هم جدا کنید، تیکه تیکه کنید و توی پیمانه بریزید. برای اینکه دستمال کاغذی توی مواد راحت‌تر حل بشه، میتونید اونو بریزید داخل آب و همراه با آب به موادتون اضافه کنید. خوب به هم بزنید تا کاملا مواد با همدیگه ترکیب بشه و دستمال کاغذی‌ها حل بشه. بافت مواد باید به این شکل باشه. اصلا شل نیست. مناسبه برای شکل دادن. وقتی موادتون به این بافت دلخواه رسید شما یه پیمانه چسب چوب اضافه کنید. چسب چوب باعث میشه موادتون به زمینه کار شما بچسبه و زود خوش نشه تا فرصت داشته باشید برای اجرای کار. بعد از اینکه خوب مخلوط کردین بلافاصله روی زمین کارتون بریزید چون مواد زود خشک میشه.
مواد رو بریزید وسط کارتون و به اطراف پخش کنید. چون شکل ماه به صورت کرویه، وسط کار از اطراف کار برجسته تره. البته من نمیخوام خیلی وسط کارم برجسته بشه، میخوام یه اختلاف ارتفاع خیلی کمی داشته باشه. موادی که من استفاده کردم در واقع ملات سیمانیه، برای اینکه ترک نخوره و چسبانندگی خوبی داشته باشه و زودم خوش نشه بهش دستمال کاغذی و چسب چوب اضافه کردم. ولی شما میتونید با مواد دیگه مثل خمیر تکسچر یا خمیر پاپیه ماشه هم این تکنیک رو اجرا کنید. خمیر تکسچر چون بافت نرم و لطیفی داره خیلی شبیه به بافت زمینه ماه نیست. مگر اینکه شما به موادتون یه مقدار پودر مل یا هر مواد دیگه ای اضافه کنید که بافت تکسچرتون رو یه مقدار خشن‌تر کنه. برای پاپیه ماشه هم شما باید هم درست کردن مواد پاپیه ماشه رو بلد باشید، هم کار کردن باهاش، هم بتونید باهاش ایجاد جزئیات کنید تا بتونید یه کار قشنگ رو درست کنید. من نزدیکترین موادی که به بافت و رنگ زمینه اصلی ماه دیدم همین مواد سیمانی بود. باز شما با توجه به توانایی و شرایطی که دارید میتونید با مواد دیگه هم این کار رو اجرا کنید. ولی انتخاب من ملات سیمان بود. مهمترین بخش اجرای تابلو ماه ایجاد بافت و جزئیات روی سطح تابلوه. قبل از اینکه برم سراغ ایجاد حفره‌ها و جزئیات روی سطح کارم، میرم سرچ میکنم، چند تا عکس از ماه میبینم، عکسایی که از دور گرفته شده، عکسایی که از زمینه ماه گرفتن از نزدیک، کارهای هنری که انجام شده. بعد میرم شروع میکنم به ایجاد جزئیات. اول پستی بلندیایی روی زمین رو ایجاد میکنم. وقتی از دور به ماه نگاه میکنیم بعضی قسمتاش تیره تره، یعنی فرو رفته است، نور کمتری بهش خورده. بعضی قسمتاش هم یه مقدار روشنتره، یعنی نور بیشتری بهش خورده. پس منم میام بعضی قسمتهای کارم رو فرو رفته میکنم. شما با کمک کاردک یا هر ابزاری که اطرافتون دارید میتونید سطح بعضی از قسمت‌های کارتون رو فرو رفته کنید. برای ایجاد حفره روی کارم از ابزارها و وسایل اطرافم استفاده میکنم. مثلا قوطی لاک ناخن، درهای بطری با سایزهای مختلف، لیوانی که کف صافی داشته باشه اطرافش منحنی نباشه. برای دایره‌های کوچیک هم از مداد، قلمو یا هر ابزاری که اطرافتون هست میتونید استفاده کنید. شاید ابزاری که شما برای کارتون استفاده میکنید با من فرق داشته باشه. شما اطرافتون هر چیزی که فکر میکنید مناسب ایجاد حفره هست رو میتونید استفاده کنید. قبل از استفاده از در بطری اول اونو توی آب میزنم، خیلی کم خیس میکنم که به زمینه کارم نچسبه. وقتی که فرم گرفت حالا با کاردک شروع میکنم به شکل دادن و مرتب کردن حفره ها. زیاد از آب استفاده نکنید که بعد از خشک شدن کارتون ترک بخوره. ایجاد یکی دو تا ترک روی کار طبیعیه، خود سطح ما هم حتما یه چند تا ترک روش هست. ولی اگه بخواد یه تعداد زیادی باشه دیگه طبیعی نیست و قشنگ نمیشه کارتون. این کار رو برای همه حفره ها با سایزهای مختلف تکرار میکنم. حالا برای ایجاد بافت‌های مختلف روی سطح زمینه میتونید از پارچه و پلاستیک استفاده کنید. من یه پارچه بافتدار مثل حوله انتخاب کردم. اول خیسش میکنم، آب اضافهش رو میگیرم، بعد جمع میکنم تا راحت بتونم توی دستم بگیرم و ضربه بزنم. حالا شروع میکنم روی بعضی از قسمت‌های کارم که میخوام خیلی بافت درشتی نداشته باشه و انگار زمین صافتری از بقیه قسمت‌ها داره ضربه میزنم. هر جا دیدید دستمالتون خیلی مواد بهش چسبیده میتونید دوباره بشورید و دوباره ازش استفاده کنید.
برای بافت درشتر میتونید از یه پلاستیک استفاده کنید که مچالش کنید. روی بعضی از قسمت‌ها که میخواین بافت درشتری داشته باشه ضربه بزنید. دقت کنید همین که بافت‌های متفاوتی روی کارتون ایجاد میکنید، کارتون واقعی‌تر و قشنگتر میشه. چون تو واقعیت هم همه جای سطح ما یه شکل و شبیه هم نیست و بافت‌های متفاوتی داره. بعد از اینکه جای حفره‌های بزرگ رو مشخص کردید، تا حدودی سطح زمینه کارتون رو بافتار کردید، شروع کنید به اضافه کردن حفره‌ها و سوراخ‌های کوچیک‌تر. ولی برای اینکه خیلی شبیه هم نشه، با دست و کاردک بعضی از این سوراخ‌ها رو یکم بپوشونید، یکم ایجاد تفاوت کنید. یه چیزی که تو عکس‌های ماه احتمالاً زیاد می‌بینید، شیارهای اطراف حفره‌های بزرگ ماهه. با هر ابزاری که اطرافتون دارید، کم کم شیارها رو روی حفره‌های بزرگ ایجاد کنید. دقت کنید این کار رو برای همه حفره‌ها انجام ندید، چون کارتون خیلی غیر طبیعی میشه. حالا شروع کنید به اضافه کردن جزئیات بیشتر و ظریف‌تر به هر بخش از کارتون. مثلا بعضی قسمت‌ها رو صاف کنید، به بعضی جاها شیار اضافه کنید، بعضی قسمت‌ها رو سوراخ‌های ریز اضافه کنید. ولی در عین حال سعی کنید همه جای کارتون شبیه هم نشه. شما به هر بخش کارتون میتونید پستی بلندی و بافت منحصر به فرد خودش رو اضافه کنید. هر جا که دیدید سوراخ‌ها خیلی داره شبیه هم میشه، با کاردک و دست یه مقدار بعضی از اونا رو صاف کنید و محو کنید. در آخر با ابزاری مثل میخ، پیچ، کاردک‌های ظریف روی سطح کارتون حفره‌ها و لکه‌های خیلی سطحی و کوچیک ایجاد کنید. چون این جزئیات و ظرافتی که باعث میشه تابلوی شما حتی وقتی که لامپش خاموشه و فقط یه تابلوی برجسته هست، قشنگ و جذاب باشه. چون اگه دقت کرده باشید همه تابلوهای ما وقتی لامپش روشنه خیلی جذاب و قشنگه، ولی وقتی لامپش خاموش میشه تازه معلوم میشه که ظرافت و جزئیات نداره و به درد نور روز نمیخوره. من با ابزارهای اطرافم شروع می‌کنم به گذاشتن جزئیات روی کارم. نکته مهم بعدی اینه که وقتی شما مواد سیمانی رو درست می‌کنید یا هر مواد دیگه‌ای، باید تو محیطی باشه که تغییر دما نداشته باشه، چون تغییر دما باعث ترک خوردن میشه. حتما شنیدین میگن وقتی یه غذای داغ می‌خورید بلافاصله بعدش نوشیدنی سرد نخورید، چون دندوناتون ترک می‌خوره. همین اتفاق دقیقا برای مواد سیمانی هم میافته. پس هم به صورت غیر طبیعی مثل کولر، بخاری و بقیه وسایل درجه دمای محیط رو تغییر ندید، هم به صورت طبیعی تغییر ایجاد نکنید. مثلا زمانی کار نکنید که نصف کار شما در دمای روز و آفتاب باشه، نصف کار شما تو عصر و شب وقتی که هوا سردتر میشه، چون باعث میشه کار شما تغییر دما داشته باشه و ترک بخوره. حتما توی موادتون دستمال کاغذی یا پشم شیشه یا مواد تخصصی برای جلوگیری از ترک خوردن بریزید، چون تنها با سیمان و پودر سنگ کار شما خروجی خوبی نداره.
مورد بعدی این که شاید مواد و روش‌های دیگه‌ای هم باشه برای درست کردن سیمان و گچ و مواد دیگه‌ای که من با اونا کار نکردم و نمیدونم. اگه خود شما کار کردید و از نتیجهش مطمئن هستید میتونید ازش استفاده کنید. بعد از اینکه کارم تموم شد اجازه میدم کاملا کارم خوش بشه. بعد از خشک شدن شما باید سطح کارتون رو رنگ کنید، چون شما با رنگ کردن بافت کار رو مشخص میکنید. در حالتی که رنگ نداره فرو رفتگی و برجستگی های کار شما اصلا مشخص نیست. بهترین رنگ برای کارهای دکوری مخصوصا تابلوی ماه رنگ اکریلیکه. من از برند کادنس استفاده میکنم. فرقی نداره، شما از هر برند اکریلیکی که دوست دارید میتونید استفاده کنید. رنگ مشکی و سفید رو با هم مخلوط میکنم که رنگ خاکستری درست کنم، چون همونطور که میدونید رنگ ما خاکستریه. حلال رنگ اکریلیک آبه، فقط خیلی از آب استفاده نکنید، در حدی که قلمتون راحت حرکت کنه. یک دست همه جای کارتون رو رنگ بزنید. یه نکته مهم بهتون بگم که شما وقتی از رنگ اکریلیک استفاده می‌کنید، این رنگ بعد از خشک شدن مقاومت خوبی نسبت به رطوبت داره، یعنی با دستمال نمدار میتونید کارتون رو تمیز کنید. واسه همین برای وسایل دکوری زیاد از این رنگ استفاده میکنن، ولی قابل شستشو نیست و ضد آبم نیست. پس پیشنهاد میکنم از رنگ گاش و رنگ‌های دیگه استفاده نکنید. بعد یه مقدار دیگه به رنگم مشکی اضافه میکنم و داخل حفره‌های بزرگ رو تیره میکنم. حالا اطراف کارم رو یه مقدار تیره میکنم تا حس کروی بودن رو بیشتر ایجاد کنه و قسمت‌های زمین که فرو رفته رو کمی تیره میکنم و بلافاصله با قلموی تمیز محو میکنم که خط ایجاد نشه. حالا به رنگ سفیدم یه مقدار خیلی کم رنگ زرد و یه مقدار رنگ مشکی یا خاکستری اضافه میکنم تا رنگ خاکستریم روشن بشه. برای ایجاد نور روی کار شما یه تیکه ابر یا اسفنج یا قلموی باد بزنی میتونید استفاده کنید. اول قلمو رو میزنم توی رنگ اضافهش رو میگیرم خیلی آروم بدون اینکه فشار بدم، فقط روی سطح کارم میکشم.
قراره فقط قسمت‌های برجسته کار رو روشن کنیم. میزان گذاشتن رنگ به سلیقه خودتون بستگی داره، ولی سعی کنید همه جای کار رو به یک اندازه روشن نکنید. بعضی قسمت‌ها روشن‌تره، پس رنگ بیشتری روی اون قسمت‌ها میزنیم، ولی بعضی قسمت‌ها رو وقتی قلممون رنگش کم شد، میتونید جاهایی که نور کمتری داره رو فقط کمی روشن کنید. از اسفنج یا ابر برای قسمت‌هایی استفاده کنید که برجستگی کمتری دارن. سعی کنید بافت ایجاد شدم خیلی یکدست و شبیه هم نشه. به همین ترتیب کل کارتون رو روشن کنید. دقت کنید قرار نیست همه جای کار شما کامل به یک اندازه نور بخوره. بعضی قسمت‌ها برجسته‌تره، نور بیشتری خورده، چند بار روشنش کنید. ولی بقیه قسمت‌های تیره رو فقط در حدی روشن کنید که بافتش مشخص بشه. چون قسمت‌ها فرو رفته است، نور کمتری بهش خورده و فقط در حدی باشه که بافت و فرمی که بهش دادید مشخص بشه. حالا به رنگتون یه مقدار سفید بیشتر اضافه کنید و روشن‌ترین قسمت‌ها و برجسته‌ترین بخش‌های کارتون رو روشن کنید و تاکید بیشتری روش داشته باشید.
وقتی که تموم شد با یه مسواک یا قلمو بزنید توی رنگ خاکستری تیره یا مشکی که خیلی شل و رقیقه و روی کارتون بپاشید تا نقطه های خیلی ریز ایجاد بشه و شبیه حفره های خیلی کوچیک بشه. دقت کنید نباید لکه های بزرگ یا شره های رنگ روی کارتون ایجاد کنید. قرار فقط یه سری سوراخ های خیلی ریز و ظریف روی کارتون ایجاد بشه. همین کار رو با رنگ روشنم انجام بدید. حالا خطوط ریز و ظریف به کارتون اضافه کنید چون ما روی سطح زمین علاوه بر سوراخ و حفره‌ها خطوط و ترک و شیار هم داریم. خب کار من تموم شد. گذاشتم کاملا خوش بشه. حالا میخوام قاب یا فریم دور کارم رو رنگ کنم. من دور کارم رو اندازه زدم. به هر طرفش 2 سانتی متر اضافه کردم تا دایره داخلی و بیرونی مشخص بشه و از نجار خواستم برام برش بزنه. شما میتونید بدید قابسازی دور کارتون رو قاب بگیره. میتونید از بیس های آماده که خودش قاب داره استفاده کنید. هم مثل من روی چوب خیلی خیلی نازک برش بزنید و رنگ کنید. برای نور اطراف شما باید از لامپ‌های LED نواری استفاده کنید که قابل انعطافه. این لامپ‌ها به 2 صورت در بازار فروخته میشه. یکی به صورت نوارهاییه که با فاصله مشخص لامپ توش قرار گرفته، یکی به صورت نور پخش شده و یک دسته. برای تابلو ما بهتر از لامپ‌های نور پخش شده و یک دست استفاده کنید.
این نوارهای نوری رو هم میتونید دور قابتون بچسبونید یا مثل من مستقیم روی تابلوی ماه قرار بدید و بچسبونید. از چسب قوی استفاده کنید، تیکه تیکه چسب بزنید و بچسبونید. من از چسب قطره‌ای دارم استفاده میکنم. اول بخشی از کارم رو چسب میزنم، بعد لامپو میچسبونم و بلافاصله بعدش اسپری مخصوص چسب رو میزنم که محکم بشه. در آخر دور تا دور سطح لامپم رو چسب میزنم و قابم رو روش قرار میدم و میچسبونم. شما برای چسبوندن نور، شیوه قاب کردن میتونید از هر روشی که دوست دارید و میدونید که نتیجه خوبی به شما میده استفاده کنید. این تابلوی من تو نور روز و نور شب. ببینید چقدر جزئیات داره وقتی نور روشن میشه و چقدر کار قشنگ میشه. من برای این ویدیو خیلی زحمت کشیدم. سعی کردم به بهترین نحو آموزش این کار رو در اختیار شما قرار بدم. اگه این آموزش برای شما مفید بوده و دوست داشتید حتما لایک کنید، کامنت بذارید و به دوستان خودتون معرفی کنید. اگه پیج منم سابسکرایب ندارید حتما سابسکرایب کنید، چون قراره کنار هم کلی کارهای هنری انجام بدیم. بازم ممنونم از حمایت شما.